بریم با هم خوراک بندری بزنیم. لذتی که در ساندویچ خوردن هست در خیلی چیزهای دیگه هم هست البته، ولی منظور که سعی کن به مشکلات فکر نکنی و از چیزهایی که داری لذت ببری. گذشته و آینده رو ولش کن، بعد در زمان حال باشی تا حالت خوب بشه. فردا چیکار میشه؟ اجاره خانه رو نمیدونم پول از کجا بیارم، کار پیدا میشه تا حالا یه نفس میکشی و زندگی شاد باش دیگه، حالت خوب باشه. تو همین که زندگی خوبی یعنی هستی و به درد میخوری. لذت ببر تا وقتی میتونی از این ساندویچ لذت ببری، بخوری با لذت. برای چی افسردگی بگیری که نتونی رو بخوری؟ لازم نیست چیز دیگه ای داشته باشی، از همین چیزی که الان هستی لذت ببر، بعد به مرور چیزایی که میخوایم میاد. چرا سخت میگیری الکی برای خودت؟ فکر و خیال درست میکنی، همه چی درست میشه، همه چی ردیفه. خیلی چیزا که فکر میکردی درست نمیشن درست شدن، رفتن پی کارش، یادت نمیاد یک زمانی به خاطرشون داشتی التماس میکردی به خدا، خدایا برام این کار ردیف، و کار ردیف شد رفت و یادت رفت. بقیه‌اش هم همینجوری درست میشه. فلانی دهنمو سرویس کرد، مالمو خورد. خب خورد، این بخشی از زندگیه که مالتو خوردن، مال همه رو میخورن. شل بگیر خودتو، شل، ریلکس، شاناتو بنداز پایین، آروم باش.